فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه و سلم. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم. برنامه‌ای که خدمت حضورتون تقدیم میشه در قالب دو عنوان نیایش و ستایش هست. نیایش و ستایش و پرستش سه واژه‌ای هست که با هم بافته شده هستند و تفکیک کردن اونها از هم بسیار مشکل هست. رابطه بین این سه واژه، بین عبادت که پرستش هست، بین ستایش که ذکر هست و بین نیایش که دعا هست، یه رابطه مثلثی هست که در رأس این مثلث پرستش قرار داره و در دو قاعده این مثلث ستایش و نیایش قرار داره. یعنی ما با ستایش و ذکر الهی و با دعا و اظهار نیازمندی به درگاه پروردگار و نیایش در واقع پرستش میکنیم. آیاتی از سوره اعراف رو براتون میخونم تا در سایه این آیات این رابطه رو بیشتر بتونیم ببینیم و احساس کنیم که چه رابطه بین ستایش و ذکر و نیایش که دعا باشه وجود داره. آیه 54 سوره اعراف الله متعال فرماید که ان ربکم الله الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام ثم استوى علی العرش. پروردگارتون اون پروردگاری هست، اون موجودی هست که آفریده هست آسمان ها و زمین رو در 6 روز. زمان در ضمن خلقت دلیل بر حکمت هست و دلیل بر پهنه و وسعت حاکمیت هست. اونچه که در قالب زمان وجود داره مدیریت دقیق و وسیعی رو میطلبه. اونچه که زمان ازش حذف بشه مدیریت درش وجود نداره. ثم استوى علی العرش، بعد بر عرش حاکمیت قرار گرفت. یغشی اللیل النهار، شب رو بر روز میپوشونه. یطلبه حثیثا، و این به صورت آرام روز رو برمیگردونه و اون رو میخواد. و الشمس و القمر و النجوم مسخرات به امره. خورشید، ماه، ستارگان که از شمارش بشر بیرون هستند همشون تحت امر و حاکمیت و سلطه او قرار دارند. مسخرات به امره، مسخرات به امره، تحت امر او هستند. هیچ حرکتی و هیچ گونه تغییر و تحولی در این جهان عظیم آفرینش، در این کهکشانها و میلیاردها میلیارد ستاره‌ای که نسبت به منظومه شمسی ما غیر قابل مقایسه هست، همه اینها زیر نظر
اون حاکمیت اعلا و الله کبیر متعال مسیر خودشون رو طی میکنند. الا آگاه باشید که له الخلق و الامر، آفرینش کل این جهان اختصاص به او داره، مال او هست و امر حکومت و حکومتداری و مدیریت این جهان هم خاص به او هست. هیچ احدی نیابت و خلافت و ولایت و جانشینی او رو در این خلقت نداره. له الخلق و الامر الی الله ترجع الامور. همه امور برمیگرده به امر و نهی الهی و به حکم پروردگار متعال. تبارک الله رب العالمین. اون پروردگار عظیم و شأن و بالا مرتبه هست، منبع همه خیر و خیرات هست، منبع همه برکات هست. اون رب عالمین، ربی که تمام این جهانیان رو داره مدیریت میکنه، منبع تمام وجود این هستی هست. هرچی از خیر و هرچی از خوبی در تمام این هستی مشاهده میشه از او نشأت گرفته است. در نتیجه بعد از اینکه این ستایش یا این مدح یا این وصف الهی صورت میگیره در این آیات، میاد میگه ادعوا ربکم تضرعا و خفیه. با تضرع و خفیه الله متعال رو بخواید. خفیه و تضرع دو صفتی هست که نهایت خشوع و خضوع رو در انسان ظاهر میکنه. او رو بخواید، از او بخواید. بعد از این که ستایش پروردگار متعال در آیه 54 مفصلاً مطرح شد، بعد از اون نیایش میاد که از او بخواید، به درگاه او اظهار نیاز بکنید و به درگاه او التجا بکنید و وابستگی خودتون رو به او ظاهر کنید و احساس کنید. ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها. بعد از اینکه الله متعال این زمین رو با اصول و ضوابط حکیم خودش آفرید، فساد نکنید. به غیر الله التجا کردن و رو آوردن و از غیر الله حاکمیت و سلطه رو گرفتن و به غیر الله متوسل شدن در همه امور یعنی فساد. الله متعال در این دنیا نظامی رو گذاشته، برای هر دردی درمانی رو گذاشته. وقتی که این نظام رو ما شکنوندیم، درمان مناسبی که الله متعال گذاشته رو نگرفتیم و اومدیم مراجعه کردیم به یک مرده‌ای که خودش حیات و زندگی محروم هست، نظام رو شکستیم، فساد کردیم. یا باید از ربی بخوایم که مافوق این خلقت، این خلق رو آفریده و این نظام رو ایجاد کرده و مافوق این نظام هم دست او هست، یا اینکه در چارچوب این نظام سعی و تلاش کنیم که درمان مناسب رو به دست بیاریم. اگر این قانون رو رعایت نکردیم، به طور طبیعی فساد کردیم. در همه زمین‌ها اینطور هست. الله متعال ما احکامی رو داده در زمین‌های مختلف. وقتی که ما حکم الهی رو میذاریم کنار و حکم رو از خودمون اختراع میکنیم و بر مبنای اون حکم میخوایم زندگی به سر کنیم، روابط خانوادگی و تربیت
اولاد بکنی خود به خود این فساد رو پدید میاره. ودعوه خوفا و طمعا، از الله متعال بخواید با خوف و امید. خوف از اینکه نافرمانی الله رو کرده باشید عقوبت داره، امید به اینکه رحمت الهی وسعت داره. عقوبت الهی و رحمت الهی دو پله‌ای هست که محرک فعالیت عبادی شما و نیایش شما میشه. نیایش به درگاه الهی و دعای به درگاه الهی بر دو اساس قائم هست. اساس اول اون چه که در ارتباط با عقوبت الهی میبینید و اساس دوم اون چه که در ارتباط با رحمت الهی میبینید. بر کرده خودتون پشیمون میشید و استغفار میکنید و برای خیر و به دست آوردن خیر از الله متعال طلب خیر میکنید. ان رحمت الله قریب من المحسنین، رحمت الهی برای نیکوکاران نزدیک هست، نزدیک به نیکوکاران هست. یعنی با نیکویی و عمل کرده نیکو رحمت الهی رو، زمینه های رحمت الهی رو، به دست آوردن رحمت الهی رو فراهم کنید. آیه 54 و 55 که دعا رو یا نیایش رو یاد آور شد و آیه 54 که ستایش الله متعال کرد، دوباره ستایش میاد تا نیایش رو بیشتر تغذیه بکنه و اون این هست که و هو الذی یرسل الریاح بشرا بین یدی رحمته، همونطوری که اون خلق کرد، آفرید آسمان ها رو و همون هست که بادها رو میفرسته پیش از رحمتش که بارون باشه، حتی اذا اقلت سحابا ثقالا، تا اینکه همین بادها ابرهای سنگینی رو به حرکت در میاره. سقناه لبلد میت، ما هم اون رو میکشونیم میبریم به سمت یک بلد یا یک سرزمین مرده‌ای که فانزلنا به الماء، برش آب نازل میکنیم، فاخرجنا به من کل ثمرات، و از این زمین ما انواع مختلف میوه ها رو در میاریم. کذالک نخرج الموتى لعلکم تذکرون، به همین صورت ما مرده ها رو هم زنده میکنیم تا شما یاد آور بشید. لعلکم تذکرون، ذکر. دقت کنید کلا با هم بافته شده هست. ستایش الهی هست، طوری که باید الله متعال رو ما بیاد داشته باشیم، طوری که باید حاکمیت و سلطه و مقام الهی رو در ذهن داشته باشیم. بر اساس این حاکمیت و مقام رب ذوالجلال خود به خود نیایش و دعا هست که فقط به درگاه او ارائه میشه و فقط از او خواسته میشه و فقط امید به او داشته میشه و به همین صورت خوف از عقوبت او که باز هم با خودش نیایش رو داره، دعایی داره که در قالب استغفار مطرح میشه که اینا رو انشاءالله باز بهش خواهیم پرداخت. در نتیجه رابطه‌ای که بین ذکر یا ستایش و نیایش وجود داره این هست که ذکر یا ستایش زمینه های نیایش رو در انسان پدید میاره. به هر اندازه انسان ذکر الهی رو در خودش، مقام الهی رو در ذهن خودش، عقوبت پروردگار رو در فکر خودش، عظمت و کبریاء رب ذوالجلال رو در قلب خودش حاکم بگردونه، به همون اندازه التجاء به درگاه او، درخواست رحمت او، امید به مغفرت او بعد از گناهان بیشتر میشه. این رابطه دوگانه موجب میشه که
قرآن کریم در هر موقعیتی که بحث نیایش هست ستایشی رو برامون بیاره. یعنی ستودن الله متعال، وصف رب ذوالجلال آنطوری که هست، آنطوری که باید ما در ذهن خودمون داشته باشیم، آنطوری که باید ما بهش معتقد باشیم. از یاد نبرید که به هر اندازه ریشه های این ذکر وسعت پیدا بکنه، به هر اندازه ریشه های این ذکر و ستایش عمق پیدا بکنه، به همون اندازه عبادات ما عمیق‌تر خواهد بود، به همون اندازه عبادات ما وسعت بیشتری خواهد داشت، به همون اندازه تأثیر عبادات ما در زندگی بیشتر خواهد بود. ذکر مجرد رب ذوالجلال و اسم پروردگار متعال اون چیزی نیست که بتونه در تعبیر مقام الهی کفایت بکنه. الله متعال قرآن رو به عنوان ذکر مطرح کرده، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، چون در برگیرنده تمام جوانب مختلف ذکر هست یا تذکری هست که انسان باید در زندگی روزمره خودش بیاد داشته باشه و فراموش نکنه. لقد انزلنا الیکم کتابا فیه ذکرکم افلا تعقلون. ما براتون کتابی رو نازل کردیم که درش ذکری که هست که برای شما شایسته شماست، نیاز شما هست، مخصوص شما هست. یعنی ابعاد مختلف ذکری که باید در ذهن خودتون پرورش بدید و رویش بدید و در ذهن خودتون و در فکر خودتون و در اندیشه خودتون داشته باشید. امیدوارم که بتونیم با ستایش الله متعال، با وصف مقام و کمال و بزرگی و عظمت و رحمت و حاکمیت و سلطه رب ذوالجلال، با صفات کمالش نیایش خودمون رو و دعاهای خودمون رو عمیق‌تر، دقیق‌تر، با گستردگی بیشتر در درگاه الهی بکنیم. تا برنامه دیگه، الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.